پاک شده بر خواندن بیننده‌های همیشگی کانال دلشد رحمت‌الله. امیدوارم حالتان خوب است و زندگی خوب و خوش دارید. اکثریت را این سوال نگران کند که برای چطور دیگر نیست. و این سوال و دیگر سوال‌های شما جواب میگم در این نوار. پاگیر باشد. پیگیران صحیفه من میدونم که در تاجیکستان من ژورنالیست رادیو و تلویزیون بودم و در برابر آن فرصت یافته گاه کارهای بلاگری هم میکردم و شما اینجا نوارهای مرا میدیدید چون با شخصیت‌های معروف و شناخته صحبت میکردم. ولی زندگی یکسان نیست و اگر هم میبود دیر دوام نمیافت. از این رو تصمیم گرفتم که برای سال کار، محیط و زندگی خود را 360 درجه دیگر کنم. پشت این تصمیم مشکلات مالی، دلتنگی از زندگی هر روزه یک رنگ و رسیدن به آن چیزی که در وطن 10 یا 20 سال عمر تو را می‌رباید می‌ایستد و من حالا در روسیه مهاجر. در روسیه در کارگاه به حیث کفشگر آمدم تا این کسب را یاد بگیرم و زندگی خود را بهتر سازم. تماما دنیای دیگر نه. و جای لباس‌های شیک و کامera و میکروفون، دستپوش و کلاه کفشگری و جای صحبت‌ها و برنامه‌ها، صدای آهن و آهنپاره‌ها. برادر گفت که روسیه نرو چون آنجا این دلشاد را از دست می‌دهی و دل خودم هم به این دلشاد می‌سوزد. این نوار به خاطر همان است که دلشاد رحمت‌الله و کسبی که او را نان و آبرو و اعتبار داده است از دست نرود. چون ژورنالیستیکا و بلاگ نویسی در روح و روان من است، من بعد با بودن امکان و فرصت سلسله نوارهای را از زندگی مهاجری من خواهد دید. امیدوارم آبونه و لایک و کامنت خود دریغ نمی‌دارید چون همین کار دستگیری شما و روح بلندی من می‌شود برای نوارهای دیگر. تا دیدار در وطن.